بزرگترین دریاچه داخل کشور، 20مین دریاچه دنیا به لحاظ وسعت، دومین دریاچه شور جهان و بزرگترین آبگیر دائمی آسیای غربی، القابیه که روزگاری برای اشاره به دریاچه ارومیه از اونها استفاده میشد. اما وضعیت امروز دریاچه ارومیه نه تنها هیچ همخوانی با این القاب نداره، بلکه داستانی که در اونجا اتفاق افتاده داستان توسعه‌ای ناپایداره. احتمالاً در طی یک دهه گذشته در رابطه با وضعیت دریاچه ارومیه، خشکی اون و خطراتی که ادامه این وضعیت برای شمال غربی ایران داره شنیدید. وضعیتی که برخی دلیل اصلی اون رو تغییرات اقلیمی و استمرار خشکسالی میدونن و عده دیگه‌ای هم معتقدن تنها دلیل اصلی خشک شدن دریاچه ارومیه توسعه نامتوازن کشاورزی توی اون محدود است. اما برای اینکه بفهمیم در طی سالهای گذشته چه بر سر دریاچه ارومیه اومده، باید نگاهمون رو از سطح دریاچه به سمت حوزه‌های آبریز کشور تغییر بدیم. همونطور که در سری ویدیوهای بحران آب گفتیم، ما در حوزه مدیریت منابع آبی تعریفی داریم تحت عنوان حوزه آبریز که به محدوده یا منطقه‌ای میگن که آبهای سطحی ناشی از بارش باران یا ذوب برف یا یخ در یک نقطه واحد جمع میشن که اون نقطه واحد میتونه تالاب، دریاچه، دریا و یا اقیانوس باشه. و بر اساس همین تعریف ما در سطح کشور 3 درجه حوزه آبریز داریم: حوزه آبریز درجه 1، حوزه آبریز درجه 2 و حوزه آبریز درجه 3. که در حوزه آبریز درجه 1 6 حوزه اصلی وجود داره که یکی از اونها حوزه آبریز دریاچه ارومیه است و این یعنی تمامی آبهای حاصل از بارش باران، رودخانه‌ها، ذوب برف یا یخ توی این محدوده جغرافیایی در نهایت به دریاچه ارومیه ختم میشه و همین امر نشون دهنده اهمیت وجودی این دریاچه است. مساحت این حوزه آبریز نزدیک به 52,000 کیلومتر مربع که 46% اون در استان آذربایجان غربی، 43% اون در استان آذربایجان شرقی و 11% اون در استان کردستان قرار داره. خود دریاچه ارومیه تقریباً در مرکز این حوزه آبریز قرار داره، 5200 کیلومتر مربع مساحتشه و 140 کیلومتر طول و پهنای اون هم بین 16 تا 63 کیلومتره و میانگین عمق دریاچه هم 6 متره. اما فرای این اطلاعات عمومی که در رابطه با دریاچه ارومیه وجود داره، هدف ما از این ویدیو بررسی این مسئله است که چرا دریاچه ارومیه به این وضعیت رسیده و آیا راه حلی برای بهبود شرایط زیست توی اون محدوده و احیای دریاچه ارومیه وجود داره یا نه. همونطور که در ابتدای ویدیو گفتم، عده‌ای از افراد معتقدند که دلیل اصلی این وضعیت تغییرات اقلیمی و استمرار خشکسالی توی این محدوده است که برای رد یا تایید این دلیل باید این حوزه آبریز رو به لحاظ جغرافیایی بررسی کنیم. حدود 65% این حوزه آبریز رو مناطق کوهستانی، 24% اون رو دشت‌ها و کوهپایه‌ها و 10% نهایی رو هم خود دریاچه ارومیه تشکیل میده. پس به لحاظ جغرافیایی این حوزه آبریز یک حوزه آبریز بسته است و این یعنی تنها راه از دست رفتن آب به صورت طبیعی تبخیر حاصل از گرماست که اتفاقاً میزان تبخیر توی این محدوده 2.1 متره که برای میانگین 6 متری دریاچه ارومیه زیاد هم هست. و با همین نکته‌ای که خدمتتون عرض کردم به نظر میرسه که نقش تغییرات اقلیمی و استمرار خشکسالی در وضعیت دریاچه ارومیه اونقدر بزرگ هست که اون رو به عنوان دلیل اصلی بپذیریم. اما با نگاه به نمودار مقدار بارش در طی سالهای 74 تا 93 متوجه این مسئله میشیم که در طی سالهایی که میزان بارش از میانگین هم بیشتر بوده، باز هم تراز دریاچه ارومیه سال به سال کاهش پیدا کرده. در کنار اون مؤسسه علوم جوی و اقیانوسیه دانشگاه میامی آمریکا هم با انجام مطالعات اقلیم شناسی مشخص کرده که با وجود تغییرات جوی و بارش‌های متفاوت از 180 تا 380 میلیمتر در سال در طی 12,000 سال گذشته، دریاچه ارومیه هیچگاه کاملا خشک نشده. پس تغییرات اقلیمی جزء دلایل اصلی هست، اما تنها و اصلی ترین دلیل نیست. بر طبق گزارشی که مرکز پژوهش‌های مجلس در شهریور 1400 منتشر کرده، 2 عامل اصلی در خشک شدن دریاچه ارومیه نقش داشتند. عامل طبیعی با 31% تأثیر که همون تغییرات اقلیمی و استمرار خشکسالیه و عامل انسانی با 69% تأثیر که توسعه نامتوازن و برداشت بیش از حد مجاز از منابع آب تجدیدپذیره. پس اون چیزی که برای دریاچه ارومیه اتفاق افتاده توسعه‌ای
ناپایداره که در این زمینه دریاچه ارومیه یک نمونه استثنایی هم نیست و چندین و چند دریاچه در جای جای این کره خاکی وجود دارند که به خاطر توسعه نامتوازن و ناپایدار یا کاملا خشک شدن یا وضعیت خیلی بدی دارند، مثل دریاچه‌های ابینور و لوپنور در کشور چین، دریاچه آرال در ازبکستان، دریاچه چاد در نیجریه، دریاچه اوئنز در آمریکا و دریاچه ایره در استرالیا. اما اونچه که در دریاچه ارومیه اتفاق افتاده دلایل مختص به خودش رو هم داره. چند دلیل رو میشه به طور خاص جزء عوامل انسانی تاثیرگذار بر خشک شدن دریاچه ارومیه نام برد. توسعه نامتوازن کشاورزی و تغییر الگوی کشت به سمت محصولات آببر، برداشت بیش از حد مجاز از آبهای زیرزمینی و احداث بزرگراه شهید کلانتری که هر کدوم رو به صورت جداگانه بررسی می‌کنیم. در طی دهه‌های گذشته طرح‌های زیادی در حوزه آبریز دریاچه ارومیه با هدف توسعه کشاورزی اجرا شده و باعث شده تا سطح زیرکشت آبی در این حوزه آبریز به 500,000 هکتار برسه که از این مقدار 70% مربوط به اراضی کشاورزیه و 30% اون مربوط به باغات، که این توسعه سطح زیرکشت نیازمند کنترل آب‌های سطحی حوزه دریاچه ارومیه است که 90% اون توسط 24 سد مهم حوزه کنترل و مصرف میشه. بذارید یه آمار دقیق‌تر بهتون ارائه بدم. کل منابع آب در حوزه آبریز دریاچه ارومیه 7024 میلیون متر مکعب که 4825 میلیون متر مکعب اون مصرف میشه، که از این مقدار 89% رو بخش کشاورزی، 9.6% رو شرب و 1.4% رو صنعت مصرف میکنه. در این حال راندمان سطوح زیرکشت به شدت پایینه، چرا که راندمان اراضی کشاورزی 37% و راندمان باغات 45%. در کنار اون تغییر الگوی کشت به سمت محصولات آببری مثل سیب و چغندر قند باعث شده تا میزان مصرف آب در بخش کشاورزی بیش از پیش افزایش پیدا کنه، به طوری که اگر از تولید مازاد چغندر قند جلوگیری بشه چیزی نزدیک به 100 میلیون متر مکعب در مصرف آب صرفه‌جویی میشه و یا اگر به طور کل این محصول با محصولات کم آببر جایگزین بشه 60 میلیون متر مکعب دیگه هم مصرف آب کاهش پیدا میکنه. نکته دیگه‌ای که وجود داره اینه که طرح‌های توسعه کشاورزی به طور معمول به جهت افزایش درآمد خانوار روستایی اجرا میشن، اما بر طبق آماری که مرکز پژوهش‌های مجلس ارائه داده با افزایش سطح زیرکشت نه تنها درآمد خانوار روستایی افزایش پیدا نکرده بلکه حتی کاهشی هم بوده. دلیل دومی که جزء عوامل انسانی تاثیرگذار بر خشک شدن دریاچه ارومیه بهش اشاره کردم برداشت بیش از حد مجاز از آب‌های زیرزمینی. در طی 3 دهه گذشته در حدود 88,000 حلقه چاه در حوزه آبریز دریاچه ارومیه حفر شده. اگر مساحت دشت‌ها و کوهپایه‌های این حوزه رو 12546 کیلومتر مربع فرض کنیم، با یه تقسیم ساده متوجه میشید که در هر کیلومتر مربع تقریباً 7 حلقه چاه حفر شده که نصف این چاه‌ها هم غیر مجاز هستند. به همین خاطره که دو عامل افزایش سطح زیرکشت و افزایش برداشت از آب‌های زیرزمینی باعث شدند طی 2 دهه گذشته 50% از میزان آب‌های ورودی به دریاچه کم بشه و سطح دریاچه طی سال‌های 1995 تا 2018 90% کاهش پیدا کنه. اما عامل سوم یعنی ساخت بزرگراه شهید کلانتری تأثیر متفاوتی بر روی دریاچه ارومیه از خودش به جا گذاشت. در آبان ماه 1387 بزرگراه شهید کلانتری برای تسهیل رفت و آمد بین شهر تبریز و ارومیه بر روی دریاچه ارومیه ساخته شد. اما اتفاقی که افتاد بعدها تأثیر بسیار بدی بر اکوسیستم دریاچه ارومیه به جا گذاشت، چرا که از طول 12 کیلومتری بزرگراه تنها 20% اون به صورت پل ساخته شد و بقیه بزرگراه با خاکریزی ساخته شد که این مسئله باعث شد تا چرخه جریان‌های آبی در نیمه شمالی و جنوبی دریاچه به هم بخوره که این هم دلیل داره. از 14 رودخانه اصلی که به دریاچه ارومیه ختم میشن، 2 رودخانه زرین رود و گودارچای که نزدیک به 60% از آب دریاچه رو تامین میکنن در بخش جنوبی قرار دارند و ساخت این بزرگراه باعث شده تا حرکت آب در دریاچه به هم بخوره و خشک شدن دریاچه ارومیه تشدید بشه. در کل مجموعه عوامل انسانی با تأثیر بیشتر و عوامل طبیعی با تأثیر کمتر باعث شدن تا طی چند دهه گذشته وضعیت دریاچه ارومیه روز به روز بدتر بشه که اگر این روند به همین صورت ادامه پیدا کنه و به خشکی کامل برسه میتونه تبعات وحشتناکی رو برای حوزه آبریز دریاچه ارومیه یا حتی فراتر از اون به همراه داشته باشه. تبعاتی مثل شور شدن خاک کشاورزی، کاهش حاصلخیزی، ورود ترکیبات سمی به زنجیره غذایی، خشکی درختان مثمر،
کاهش توان تولید مراتع و حتی کاهش توان تولید دامداری و دامپروری. و از همه بدتر به وجود اومدن طوفان نمکی که شعاعش ممکنه به 500 کیلومتر برسه و 13 استان رو با جمعیت 14 میلیون نفر درگیر کنه. هرچند که وضعیت امروز دریاچه ارومیه بسیار وخیمه، اما میشه با برنامه‌ریزی درست و تغییر روندها وضعیت دریاچه رو بهبود بخشید و اون رو به یک شرایط مناسب رسوند. که برای این کار باید چند نکته رو در نظر بگیرید. در ابتدای امر باید این مسئله در ذهن تمامی افراد جا بیفته که وضعیت امروز دریاچه ارومیه حاصل یک فرایندیه که چند دهه طی شده. پس با اجرای برنامه‌های کوتاه مدت نمیشه این وضعیت رو بهبود بخشید و نیازمند یک برنامه بلند مدت. دومین مسئله‌ای که وجود داره اینه که موفقیت هر برنامه‌ای نیازمند اراده جمعی توی اون محدود است. چرا که خشکی دریاچه ارومیه مصادف با پایان زیست توی اون محدوده جغرافیایی. در کل چند راه حل رو میشه برای بهبود وضعیت دریاچه ارومیه پیشنهاد داد. اولا مدیریت منابع آبی باید در سطح حوزه آبریز صورت بگیره و نه در سطح استانی. چرا که این هم کمک میکنه تا حوزه آبریز به عنوان یک کل مدیریت بشه و منابع آبی اون برای بهبود وضعیت به درستی هدایت بشه. دوم میزان مصرف آبهای تجدیدپذیر باید از 4825 میلیون متر مکعب که 70% منابع محدوده محسوب میشه به 40% کاهش پیدا کنه تا حوزه آبریز توان احیای منابع آبی خودش رو از دست نده که این مسئله مستلزم جایگزین کردن محصولات آببر و محصولات کم آببره و برخورد جدی با حفر چاه و بستن اونهاست. و در نهایت میشه با روش بازچرخانی آب غیر مستقیم که در ویدیوهای قبلی توضیح دادم آب استفاده شده شهرهای موجود در حوزه آبریز رو تصفیه و به سفره‌های آب زیرزمینی به عنوان یک حائل طبیعی منتقل کرد تا طی یک روند منابع آبی حوزه هم احیا بشه و وضعیت کل حوزه آبریز بهبود پیدا کنه. اونچه که ما در این ویدیو گفتیم تشریح وضعیت امروز دریاچه ارومیه و دلایل تاثیرگذار بر خشک شدن اون بود تا بتونیم با آگاه شدن در رابطه با روند طی شده راه حل‌هایی رو ارائه بدیم. اگر شما دوستان هم در رابطه با این موضوع نظری دارید با ما در بخش کامنت ها مطرح کنید. در ویدیوی بعدی به بررسی راه حل‌هایی که ستاد احیای دریاچه ارومیه و مرکز پژوهش‌های مجلس ارائه داده می‌پردازیم و سعی می‌کنیم با در نظر گرفتن نظرات و منابع و مقالات مختلف راه حل‌های جامع‌تر و کامل‌تری رو ارائه بدیم. از شما دوستان هم خواهش می‌کنم که با معرفی ما به دوستانتون ما رو در این مسیر همراهی کنید.